سلام علیکم وطنان عزیز و پیچکون سامانه اینترنتی بختیار خوجایف و مردم سربلند یوتیوب زنده باشید. امروز ما سفر هنری به ولایت ختلان، یکی از دیارای زیبا منظر تاجیکستان عزیزمان، طرف فرخار، ناحیه فرخار سفر داریم. خداوند نصیب باشد. همراه سلیم جان لایقوف، من سرنده بهترین دوستی عزیز من و دایرچی ناحیه دوستی ممتاز جان، راوی مرحمت بهردین جان باخچان سخندان سخنان نغز میگویم. مرحمت بهردین اگه چفتنی باشین. سلام علیکم هواداران سایت اجتماعی کانال بختیار خوجایف، سلیم جان لایق. ما سفر هنری داریم به ناحیه فرخار و خدا کنه که بعد از چند ساعت ما میرسیم. هنر و ذوق بلند بختیار خوجایف و سلیم لایق دارنواز چیره دست ممتاز جان باوری کامل داریم که با مردم سربلند فرخار پسند میآید و دستگیری کنید. دستگیری شما پیشروی بختیار خوجایف سلیم لایق است. سربلند باشید. زنده باشید. سلامت باشید. که کانال بختیار خوجایف لایک کنید با طرف بالا کانال ما را دستگیری کنید. ان شاء الله ما در خدمت خلق، در خدمت شما برادران غریب ما را دستگیری میکنم. آباد باشید. زنده باشین. الله مهربان نگهدارتون باشه. برادرای عزیز، دستگیری شما پیشروی ما. سربلند باشین. تاجیکستان عزیزمون با پیش فقط باشین. سلام علیکم هموطنان عزیز، پادکست‌گان گرامی قدر. ما در ناحیه فرخار رسیدیم. ان شاء الله بگای کتی دوست عزیز ما بختیار جان خوجایف معرکه داریم با دعوت یک برادر عزیز. همراه ما ممتاز جان، راننده ما بهردین جان اینجا حضور داریم. این برادر عزیزی ما پشتی خوجایف. زنده باشید دوست عزیز. ما در سنتر فرخار زمین هستیم. آباد باشه، باقی سربلند باشه. ان شاء الله بعد نوار میگیریم. کم ترک باز میتویه شما میپرتیم. با ما باشه.